سینما یه پدیده است که متاسفانه همیشه مسئله اقتصاد درگیرش کرده. من شخصا میپذیرم که سینما حالا گذشت زمان شرایط اجتماعی که به وجود آمد غیره، سینمای ما خیلی در کل تک اثرها رو بگذاریم کنار، سینمای آبرومندتری شده. اما یه طرف دیگه هم وجود داره. به نظر من یک اتفاق افتاد در این شکست تاریخی، که در این قطع شدن تاریخی یک زمان، نسلی که آموخته بود چیزهایی رو نتونست اون رو ادامه بده. متوجه هستید؟ جز مواردی که خب رفتن خارج. اون تجربه ها اگر ادامه پیدا میکرد خیلی زودتر سینما میتونست به یک پختگی برسه. متوجه هستید؟ اما اون طرفش که نگاه میکنم جوانای با استعداد خیلی زیادن. اون چه که من رو متاسف میکنه، بذارید یک نمونه براتون بگم چون درس دادنم مطرح کردید. من توی مرکز اسلامی آموزش فیلمسازی تدریس میکردم. با اینکه دوره لیسانس نبود، 2 سال بیشتر نبود، اما شاید از بهترین دورانی است که تدریس میکردم، چون فضای زنده بود، عمل میشد درش، حرف نبود فقط. یه شاگردی داشتم اسم کوچیکش مهدی بود، فامیلش الان درست یادم نیست. این خیلی با استعداد بود و توی کارهایی که بچه‌ها ارائه میکردن خیلی کارش خوب بود. 1 سال تو جشنواره فجر من عضو هیئت داوری بودم و توی لیست دیدم که این شاگرد منم یه فیلم سینمایی ساخته. حالا خیلی کنجکاو بودم برای اینکه بچه خیلی با استعدادی بود. خب رفتم توی سالن و من کنجکاو نشسته بودم، فیلمو دیدم خیلی مبتذله، خیلی بده، اصلا از این توقع نداشتم. خیلی ناراحت شدم راستشو بخوام. وقتی که آمدیم بیرون توی اون سالن بالای سینما فرهنگ، دیدم یک کنار ایستاده، یه نگاهش کردم، لبخند زدم، آمد پلومم، گفت میخوام باهات صحبت کنم. گفتم که چه؟ گفت خودم میدونم خیلی فیلم بدیه، باور کنید فقط من میخواستم با این وارد حرفه بشم. ببینید اینجا اونجاییست که واقعا کارت خورد به قلب من که یه جوان با استعداد برای اینکه وارد حرفه بشه با آگاهی خودش باید فیلم مبتذل بسازه. سینمای ما خیلی زود مغلوب پول در آوردن میشه، در صورت که من شخصا فکر میکنم اگر با یک نگاه بازتر به ماجرا نگاه میشد، نه که بگیم فرانسه بهتره، ایتالیا بهتره. من اینو میدونم که حتی تو فرانسه راحت میگفتن آقا فیلم ژان لوک گودار بود، 6 نفر بیشتر جلو سینما نبودن، فیلم اسپاگتی وسترن بود، صف کشیده بودن. بله این گونه است، ولی اپرای میلان، اپرای وین غیره رو دولت برای ارتقاء و نگهداری یک فرهنگ کمکش میکنه. اون جای خود داره، ببخشید من راحت بگم، فیلم پورنوگرافیک هم سینمای خودشو داره، اون فیلم خیلی بازاری چیز هم جای خودشو داره، این هم جای خودشو داره. مثل کتاب، توی کتابخونه که میرید بعضی کتابا فقط به درد این میخورن که پاورقی مجله باشن، بعضی کتابا تاریخ ادبیات رو میسازن. اینجا ما در سینما این گونه فکر نمیکنیم متاسفانه، میگیم فیلمه، در صورتی که هر فیلمی فقط ابزارشون یکیه. چنانکه کتاب هم ابزارش فقط یکیه، فلان اثر فاخره، حالا فاخر به اون مفهوم ذهنی ادبی، با اون پاورقی که نوشته میشه و رد میشه، هر دوشون با قلم و کاغذن. سینما هم با این دستگاهست، اما هر کدوم جای خودشو داره. سیستمی که میتونه باید کمک بکنه اون چیزیست که یک فرهنگ پایه‌ای رو میسازه. فیلم به هر حال باید جذابیت‌های خاص خودشو داشته باشه، اما چقدر آدم میره تو کتابخونه ها؟
پس این مقایسه اصلا بیجاست که میگیم فلان فیلم اینقدر فروخت، این یکی فیلم نفروخت. اینجا اونجاییست که من فکر میکنم طی این 30 سال این سیستم فکری شکل نگرفت. یعنی کوشش‌هایی شد، من در این شک ندارم، کوشش‌هایی شد، اما همیشه سینما در معرض مغلوب شدن به کالا تجارته و این لطمه زده. سینما یک هنری است که در واقع خصلت بین المللی شدنش در واقع خیلی زیاده. یعنی سینما اصلا باید بین المللی باشه. من اعتقاد دارم شدیداً که ایرانی‌ها و جوانای ایرانی خیلی با استعداد توشون زیاده. حالا یادم قاطی میشن اون وسط، ولی خیلی با استعداد توشون زیاده. این با استعداد زیاده رو نه یک طرفه میگم، اونورم دیدم. اما سالهای و سالهاست دارم میگم عزیز من، خوشحال این جشنواره بازی و اینا نباشیم، دست پاچش نباشیم، چه خارج چه داخل. ما در این سینمایی که آدم‌های با استعداد و سازنده و با شعور توش زیاده، یه چیزایی رو کم داریم. به این ترتیب عقب یک سری سوژه ها نمیتونیم بریم. چرا سوژه های ما الان 90%ش توی آپارتمان توی شهر غیر اتفاق میفته؟ من وقتی که این صورتگران اصل خون رو دنبالش بودم، قبل از اینکه اصلا بگن بساز، من همش تو فکر بودم خب اگه فردا گفتم بساز، گریمش، لباسش، دکورش، کی قراره این کارو بکنه؟ کی قراره در اون سطحی که ما میگیم سینما اون بین المللیه؟ متوجه هستید؟ خب ما اگه 100 خورده فیلم میسازیم که میسازیم، چند تا آدم داریم که بتونن از نظر دکور، از نظر گریم، از نظر افکت صحنه، حتی از نظر رفتار با جانوران. من هر فیلمی داشتم که یه سگی یه اسبی چیزی توش بوده، اون سکانس رو ناچار انداختم دور، چون من که کارگردان سگ نیستم، من که کارگردان اسب نیستم. و بر این اساس همیشه پیشنهاد کردم، گفتم آقا از این دانشجویان با استعدادی که توی مراکز مختلف آموزشی هستند، داوطلبانی رو که واقعا استعداد دارن بپذیرید، یه مقداری از این خرجایی که برای جشنواره‌ای که معلوم نیست اینقدر تکرار میشه بورس بدید به اینا، برن با یه تیم حرفه‌ای خوب فیلمسازی در هر جای دنیا که میتونین کار بکنن، یاد بگیرن، نه اینکه بیان برای تمرین خودشون افکت بدن 5 نفر یه دفعه کشته میشن، اون یکی تیر میخوره به مغزش میمیره. آخه بابا این که نشد فیلم ساختن. براتون گفتم خود من سر فیلم مثل یک قصه با یه مرداب طبیعی روبرو باشم که خب اینا رو باید ما این زیربناها رو بسازیم، ولی خب کمتر بهش فکر میشه. در نوآوری هم به نظر من نوعی اصالت مطرحه. یعنی این نوآوری از دل موضوع جوشیده باشه، یا اینکه ما خواستیم ادای یک کار دیگر رو در بیاریم. من با اینکه هر ادایی در بیاریم که شبیه هیچ کار دیگر نیست اسمشو بذاریم نوآوری موافق نیستم. و در اینجا یک نکته است، شما برای اینکه کار نوعی انجام بدی باید کارهای کهنه رو بشناسی، حذف کرده باشی. اون صحبتی که از اون استادم گفتم باید خیلی بدونی ولی شونه‌هات انقدر قوی شده باشه که وزن اون دانش رو حس نکنی. اگر به اونجا برسی و به اصطلاح با زمانه حرکت کرده باشی، به خودی خود یک اثر تازه‌ای شکل میگیره، یه چیز دیگه ای شکل میگیره. اگه بخوای ادا در بیاری چیزی از توش در نمیاد. اینو ما داریم که حتی قبل از انقلاب هم مثلا موج نو فرانسه شکل گرفته بود، سعی میکردن ادای تروفو رو در بیارن، ادای مثلا گودا رو در بیارن، چیزی نمیشه. نوآوری باید اصالتش رو ریشه در خلاقیت و شناخت تو داشته باشه. یکی از مشکلات من اینو خوبه این حرفو بزنم الان. یه زمانی
یه روزنامه‌ای از من خواست، مثل که ابرار بود یادم نیست، فرق بین منتقد و هنرمند. گفتم فرقش یک چیزه، هر دو باید از دانش کافی برخوردار باشن، از شناخت کافی برخوردار باشن. اما فرقشون چیه؟ هنرمند در لحظه خلق اثر باید همه اون دانش رفته باشه به ناخودآگاهش و منتقد در لحظه نوشتن یک نقد باید تمام دانشش بیاد تو مغزش برای اینکه بتونه جایگاه یک اثر رو مشخص بکنه. و این مشکل بزرگی ماست، به کسی بر نخوره، ولی بسیاری از منتقدین عزیز منتظرن ببینن اون ور دنیا چی میگن و اینا تکرار بکنن. چرا؟ برای اینکه پایه‌های دانششون در جایی نیست که خودشون بتونن مستقلاً یک چیزی رو ارزیابی بکنن و جایگاهشو در محدوده هنر خودشون تعیین بکنن. مجبورن منتظرن ببینن اونورا چی میگن. نه که اونورا هم خیلی آدمای عجیبی نیستن ها، اونورا هم شلوغ شده بازار. اما کلاً من میخوام به شما بگم که به نظر من خیلی مهمه که اون خلاقیتی متکی بر دانش و شناخت باشه. بذارین یه خاطره براتون بگم. وقتی آهنگسازی میخوندم 4 تا شاگرد بودیم دانشجو که یه معلم داشتیم. این معلم پیانو بهمون یاد میده. از اون پیرزن‌های اتریشی خیلی قرن 19 و اول قرن 20 که کلاه میذاشتن، یه پر کوچیکم به کلاهشون بود. ما 4 تا، 2 تا ایرانی بودیم، من بودم و یه آقایی به اسم ایرج شیمی که بعداً شنیدم آهنگساز شد و نمیدونم کجای دنیا. یه دانشجو آمریکایی بود، یه دختر ژاپنی. خیلی بامزه بود. حالا اونم یه پیرزنی بود که اصلا نمیشناختم. دائم سرکوفت ما 2 تا ایرانی رو به اون آمریکایی بدبخت و ژاپنی میزد. میگفت ببینی این ایرانی ها چون دائم باید از کوه برن بالا، فکر می‌کنم مثلا ما وحشی هستیم از کوه برن و با طبیعت بجنگن و غیره و غیره، اینا وقتی پشت پیانو میشینن چقدر فرزن. شما صنعتی شدین خشکین پشت پیانو، اینا فرزن مثل پلنگ. اینم میگفتم مثل پلنگ که از کوه میره اینا هم اینطوری میرن. اینقدر از من و شیمی تعریف میکنه. اون ژاپنیه و اون آمریکاییه، من مطمئنم هر دو پیانیستای خوبی شدن. شیمی رو نمیدونم ولی فکر نمیکنم اونم پیانیستی شده باشه. من اصلا پیانیست نشدم. چرا؟ من اونچه که آموختم و بهش معتقدم، ما سیستم پذیر نیستیم. من همیشه مقایسه کردم، گفتم مربی که با تیم فوتبال برزیل کار میکنه کاملا متفاوت باید کار بکنه با مربی که با تیم فوتبال آلمان کار میکنه. اینا دو ملت هم با 2 روحیه مختلف. اون برزیلیه حل نمیشه تو بقیه، اون میخواد تک ستاره دیده بشه. متوجه هستید؟ اون آلمانیه خودش در خدمت جمعه. یه وقت گفتم ما سرزمین ستاره های درخشان دور از همیم، چه از نظر شخصیت های تاریخی چه از نظر بناهای تاریخی. شما هزاران کیلومتر میرین به یه ساختمون میخوری، یه دفعه توی مثلا بگم سلطانیه، هزاران کیلومتر میری به یه ساختمون میخوری تو درگس، میری یه هر کدوم یه شاهکارن، اما در جمع یک فضای شهری جا افتاده چند تا داریم تو اجتماعمون. شما میری قرن میخوری به مولانا، میخوری به سعدی، میخوری به حافظ، میخوری به اینا، اما یک سیستم اجتماعی جا افتاده کجا داری؟ اون تک ستاره‌های درخشان همیشه بودن در تاریخ ما، اما یک سیستمی که یک پیوند فرهنگی کلی به وجود بیاره نبوده. اینجا اونجاییست که ما باید بسازیم. وقتی راجع به آینده سینما فقط نیست، کل جامعه ماست. ما باید بیاموزیم که سیستم پذیر باشیم و قدم به قدم بسازیم، نه اینکه همه اونچه که انجام بدیم یه جنجال و زرق برقی برای الان باشه پس فردا دیگه هیچی نیست باز دوباره. و اینجا اونجاییست که به همه جامعه مربوط میشه. اون که درست شد سینما هم درست میشه.